سلام شما، امیدوارم حال دل یکتون خوب باشه، جیبتون پر پول و تنتون سلامت. بنده کوچیک همتون کولاک وایتی اومدیم با یه ویدیو سطح دیگه. پس دکمه لایک و سابسکرایب رو بزن، یه کامنت ملایم ما رو مهمون کن که بریم سراغ ویدیو. آقا این داستان چیه؟ این داستان اینه که ما رو بعد از مدت ها بچه ها دعوت کردن به روم آلکاتراس. حالا جالبیش اینه که تو جفت روما هم یادشون رفته بود که این تیرا رو بی‌نهایت کنن. حالا واسه اثباتش آخر گذاشتم که آقا روم. بعد ما هم بعد از شاید 4-5 ماه آلکا بازی نکردن، آلکا زیاد بازی نمیکنم. حالا الانم که دیگه آلکا رفته، پلیرای ایزو بیشتر شدن، ولی واقعا حیف بود آلکا بره. ولی طبق گفته خود اکتیویژن برمیگرده تابستون. حالا بگذاریم حاجی این دوتا مچی که من آلکا بازی کردم، میگم بعد از خیلی وقت بود. و اینکه جالبیش اینه که هر جفت مچا بدون اینکه یک بار بمیرم، یعنی بدون اینکه حتی یک بار ناک بشم، من وین کردم این دستا رو. و اینکه مجموعا فکر کنم 40 خوردی تا کیل شد جفت دستا. و جالبیش اینجاست که تا آخر هر جفت مچا هم تا زون آخر اصلا دراپ نتونستم برم. فقط یه دونه مچ اگه اشتباه نکنم یه اچ اس انمی برداشتم. خودتون میدونید من اصلا شاتگان بازی نمیکنم، ولی خلاصه برداشتیم دیگه. یعنی آخرین مچ ها من تازه گان دراپ میکشیدم، یعنی کل این مچ ها با گان روی زمین بود. و اگه دقتم کنید اصلا ترای هم بازی نمی کنیم، فقط یه اماد کنارمه. تو بیشتر مواقع تو مچ اول، تو مچ دوم هم که اگه اشتباه نکنم امیر بیشتر بهم چسبیده بود. حالا کلی بگذاریم حاجی. آلکا مچ ترایه، کلا بخوای نخوای همه ترای تو بازی میکنن. ولی خوشبختانه تو این دوتا کاستومی که ما رفتیم اسکواد ترای هاردی به تورمون نخورد. و اینکه توی مچ دوم به صراحت این باگ پامپت رو بهتون نشون بدم که چقدر به کار آدم. این ریاکشن بالایی داشت کولاک. و البته بی تاثیر نبود این بچه ها منو کاور کردن و طرف آخرشون هم تو زون مرد و رفتن لابی. حاجی ای مو بگیر. البته این مال سیزن قبل، اینا مال سیزن قبلن که من ادیت کردم. سیزن جدید که 2-3 روز اومده سنساب به شدت و هم ریخته، اصلا افتضاح. من اینجا داشتم گفتم کی میگه نزن، بعدم فهمیدم این انمی رفیق عموت یوتیوبر سولسوی چی یا لرچی هست اینجا، هم که یا تاقان رفیق خیلی نزدیک و همشهری ما بود. همینا ما رو دعوت کرده بودن به مپ آلکا. حالا ما هم نامردی نکردیم و زدیمش. در کل بازی دیگه هم اونا تاج سرمان، هم خیلی دوستشون داریم، بالاخره زد و خورد داریم بازی. اینم یکی از هم دوباره رفیقای ما بود که ما زدیمش. حاجی میخوام اینو بهتون بگم، اینجا من سولو مونده بودم با 4 نفر. اینجا امیر رو که زدن، من دیگه مجبور بودم با همین کاور جلو برم. اینجا اشتباهشون این بود که جدا شدن از هم. ببینید یکیشون اومد از چپ بیاد، یکیشون از راست. همون اشتباهی که تو ویدیو قبلم گفته بودم یعنی میکردن سری. من اولی رو ناک کردم، دومی هم دمیجش خیلی شدیدی دادم. اینجا سری سویچ کردم، شاتگان رو کشیدم و خیلی ایزی فرستادمشون لابی. اینم گذاشتیم حاجی که بفهمین حاجی دروغ نمیگیم، این روم بود ما رو دعوت کرده بودن. و اینکه حالا خلاصه این روم گذشت و خوش به حالمون بود که کسی ترای نبود تو این روم. چون تو آلکا حقیقتا ترای باشن مپم خیلی کوچیکه، سخت در آورد بازی. خودتون دیگه میدونید دیگه آلکا دوستان پلیرای خوبی داره. حاجی مچ دوم خیلی مچ باحالی بود. من این همه میگفتن که از باگ پامپد استفاده کن، من گفتم نه حاجی باگ نامردی. خب حقیقتا الانم میگم این مچ چی گفتیم یه تنوعی بدیم پامپد رو برداشتم. حاجی چقدر حال کردم ناموسم باشه. اصلا اگه یه خورده به دستتون اوکی بشه انمی اصلا نمیتونه بزنتتون، یعنی همیشه یه راه فراری دارید. حالا باگش چجوریه؟ باگش مثلا باید بدونید خیلیاتون 2 انگشتی نگه میدارید روی دکمه جامپ، خودش یعنی قشنگ فیخالدون میره رو هوا. دیدید اینجوری چجوری اوج میگرفتم به قول بچه‌ها به سمت تو این داستانا. بنده خدا رو ناک کردیم. و اینجا یه ایران 88 بود. اگه این ویدیو رو میبینی من ازت عذرخواهی میکنم. فکر کنم 4-5 تا پروازشو فکر کنم خودم بردم. بنده خدایی به تور ما میخورد و ما هم میزدیم. چون کنین دوباره اوج گرفتیم، رفتیم بک یارو خیلی ایزی. اوتیس هم که دیگه خودتون میدونید آن تاپه. در کل اگه بخواد انمی ها مقابلتون باشن این پامپت خیلی کلاس رو مخیال نمیدونید. این حقیقتا مال سیزن قبل بود که قبل از اینکه آلکا بخواد بره. و اینکه میدونید یوتیوب هم مشکل خورده بودی چند روزی، نه حس فعالیت بود و نه این داستانا. چنل جدیدمون هم که زدیم بچه حمایت کنید. امیدوارم کنار هم لحظات خیلی خوبی رو سپری کنیم. خیلی هم گفتن حاجی ول کن چرا ادامه میدی، این همه تلاش کردی فلان چی نشد. ولی ما به عشق شما و به عشقی که بالاخره به این بازی داریم ادامه میدیم تا ببینیم چی عذاب در میاد. اگر
حمایت های شما باعث شد که یوتیوبمون بگیره که خدا رو شکر نگرفت. بازم دمتون گرم همین که ما رو تا اینجا حمایت میکنید. حاجی اینجا ببینید پامپدو میزنی اصلا میری تو صورت یارو نمیفهم از کجا میخواد. یعنی خدا سگ انمی واقعا حق داره فشاری بشه سر این کلاس، چون هم بخواد فرار کنه میزنیش، هم بخواد فرار کنی نمیتونه بزنتت. اینجا آخریشون هم که خیلی ایزی دیدیم رفت این پایین داشت میرفت، من گراشو گرفتم که رفتم اون خونه خط بگیره، سریع اوتیس رو کشیدم که اوتیس هم که دیگه اصلا نیاز به تعریف نداره دیگه، خودتون میدونید چی به چیه. اینجا دو پای رفتیم بک این بنده خدا و خیلی اسلاید نگرفت، رفتیم بکش خیلی عادی انوتیگادو زدیم. یعنی در کل میخوام بهتون بگم اصلا این پامپت خداه. حالا اینجا دو صحنه واسه فرار میخوام بهتون بذارم، اینجا نکنین طرف منو دمیج میکنه، من سریع میرم اینجا پایین دوباره میام بالا میزنمش، دوباره یکی دیگه دمیجم میکنه، باز دوباره فرار میکنم. اصلا هر چی از این کلاس واسه فرار بگم کمه. خدای نگاه کن اینجا چقدر من دمیج کردم، یه جامپ زدم خیلی ایزی رفتم پایین و کارو در آوردم واسه خودم. این دوتا مچ حتی یه بارم ما ناک نشدیم، ولی مچ دوم چون یه خورده فایتا تو هم بود، اگه پامپد نبود قطعا احتمال داشت که ناک بشم و پامپد بود که بیشتر کمکم کرد که اصلا ناک نشم. اینجا هم که استفاده کنیم مثلا اون باگ رو رفتیم داخل زون، چون تنها جایی که میتونستم فعلا کاور داشته باشم دراپ بود توی آب. خب چون همه مونده بودن من تنها مونده بودم و دیگه چاره دیگه هم نداشتم جز دراپ توی آب. اینجا خلاصه کلاس رو زدیم و رفتیم زون رو گرفتیم، گفتیم حالا تا زون هم که داریم یه دراپ گانم بکشیم، چون اونجا درگیر بودن با هم داشتن هم دیگه رو تیکه پاره می‌کردن. ما گفتیم دلیلی به درگیری نیست، فعلا نیازی به درگیری نیست. اینجا رفتیم خلاصه گانو کشیدیم. اینجا رفتم نزدیک خشکی بشم که برم بالا، دیدم حاجی وضعیت خیلی خرابه، اصلا این داخل آب بزنیمشون بهتر و خیلی شیک و مجلسی یکی پس از دیگری اینا رو زدیم و کلشون رو گرفتیم. توی این دوتا مچ که دیدین اصلا ناک نشدن، ولی کلا میخوام بهتون بگم آلکاتراس مچیه که اگه بخواد شانس نیارید و اسکواد ترای هارد به تورتون بخوره، اصلا اون اول مچ تا آخر مچ اذیتتون میکنه و سخته که بخواد ناک نشید. حاجی امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. حمایت از ما فراموش نشه، کانال جدیدمون حمایت کنید بچه‌ها. میدونید که به امید خودتون داریم اینجا فعالیت میکنیم. دوباره این رانش داداش به تورمون خورد. تک تکتون عشقی، دوستتون دارم. لایک و کامنت فراموش نشه. تا ویدیوی بعد شما رو خدای بزرگ میسپارم. فعلا عالی.